با درود به شما دوستان گرامی. این ویدیو سومین ویدیو درباره ساخت فلزیاب است و همونطور که میدونید این فلزیاب از کمترین قطعات تشکیل شده، ولی با این حال حساسیت زیادی نسبت به فلزات داره. مداری که در این ویدیو و ویدیوهای قبلی استفاده کردم این مدار بود که میشه خیلی راحت با تغییر چند قطعه عمق کاوش و دقت مدار رو افزایش داد. قطعات مهم در این مدار اول از همه سیمپیچ است که باید طبق مدار باشه، ولی از اونجایی که این مدار مدل بالانس اینداکشن هست با هر سیمپیچی و با هر سطح مقطعی میتونید این کار رو بکنید. این سر سیمپیچ گیرنده رو میتونید به جای اینکه به مثبت بس کنید به منفی بس کنید. این کار باعث کاهش نویز در مدار میشه. دومین قطعه‌ای که مهمه این خازن است که شما میتونید از 100 پیکو تا 10 نانوفاراد اینجا قرار بدید. همونطور که میبینید ترانزیستور در بایاس فیدبک کلکتور هست، بنابراین این مقاومت نقش مهمی در حساسیت مدار داره. مثلا میتونید بین 100 کیلو تا 3.3 مگا مقاومت رو تغییر بدید یا میتونید از یک پتانسیومتر 3 مگا استفاده کنید. و میتونید این مقاومت رو هم بردارید. در خروجی هم به جای بازر از مدار آمپلیفایری که در ادامه معرفی میکنم استفاده کنید. برای ساخت سیمپیچ اول طبق مدار و به اندازه دلخواه سیمپیچ رو میپیچم و بعد دور تا دور لوپ رو با کاغذ عایق میکنم و بعد از این با فویل هم همین کار رو میکنم. بعد از این که کارم تموم شد دور تا دور لوپ رو چسب کاغذی یا چسب برق میذارم و قسمت فویل هر دو سیمپیچ رو با خازن 2.2 نانو به زمین وصل میکنم. بعد از ساخت سیمپیچ این مدار میرم سراغ آمپلیفایر. برای ساخت بنده از این مدار که معروف به مدار استتوسکوپ یا همون گوشی پزشکی هست استفاده میکنم. البته بنده این مدار رو با کمی تغییر به مدار میکروفون مخفی برای دستگاه DVR ساخته بودم که نه تنها صدای بلند و کوتاه بلکه صدای نفس کشیدن رو هم ضبط میکرد. قطعات حساس در این مدار: مقاومت R2 و R3 که شما میتونید از مقاومت 1.5 تا 10 کیلو استفاده کنید. مقاومت R4 شما میتونید از مقاومت 330 کیلو تا 1 مگا اوم استفاده کنید. این دو تا خازن نقش مهمی دارن و اگر اینا رو نذارید عملا مدار کار نمیکنه. این خازن به عنوان کوپلاژ هست و میتونید بین 1 تا 10 میکرو بذارید. هرچی ظرفیت این خازن بیشتر باشه صدای خروجی بمتر هست. این مقاومت برای کاهش نویز در خروجی هست و از اونجایی که از باتری استفاده میشه نیازی به گذاشتن این مقاومت نیست. مقاومت R1 رو میتونید بین 10 تا 33 اوم قرار بدید. این قسمت ورودی هست و پایه 3 IC 555 به این قسمت وصل میشه. این مدار هم با ولتاژ 5 ولت کار میکنه و در خروجی هم نیاز به بلندگوی 8 اوم داره. و این هم نتیجه کار تا اینجا. اگر از این فیلم خوشت اومد حتما سابسکرایب کن و اگر هنوز لایک نکردی حتما لایک کن. برای افزایش حساسیت مدار فقط تغییر قطعات الکترونیکی کافی نیست. فاصله بین دو سیمپیچ هم نقش بسیار مهمی رو ایفا میکنه. برای تنظیم کردن سیمپیچ بنده یک تنظیم کننده با چوب ساختم که با چرخوندن یک پیچ سیم رو به صورت میلیمتری به عقب و جلو حرکت میده. برای ساخت به همین شکل است که در تصویر میبینید. اگر از این فیلم خوشت اومد حتما سابسکرایب کن و اگر هنوز لایک نکردی حتما لایک کن. و این هم نتیجه کار. حالا ببینم عملکردش روی مدار به چه صورته.
خب همونطور که میبینید عملکرد خیلی خوبی داره، ولی این رو یادتون باشه که عملکرد این مدار روی PCB خیلی بهتر هست نسبت به برد. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگر از این نوع ویدیوها خوشتون میاد حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و اگر نظر یا پیشنهادی داشتید حتما اون رو کامنت کنید. تا ویدیوی بعد، بدرود.